welcome to the Compassionate. سلام و خوش اومدین. Hello and welcome to the Compassionate Corner podcast. من رویا سلیمانی هستم، مجری برنامه Compassionate Corner podcast و امروز ما این افتخار عالی رو داریم که یه مهمون خیلی عزیز به ISCC و به این صحبت سرطان و تو کار آنکولوژی دکتر رضا شیرازی امروز با ما هستن. خوش اومدین دکتر رضا شیرازی. مرسی روی جان از دعوتتون. خیلی خوشحالم با شما هستم، با شنوندگان و بینندگانتون. ما هم خیلی خوشحال هستیم. اگه با شما اوکی هست دکتر شیرازی، من اول یه ذره راجع به بایوتون صحبت بکنم، بعد میپریم تو صحبتمون. مرسی، لطف میکنید. پس با اجازه شما امروز مهمون ما دکتر رضا شیرازی هستش، عضو هیئت مدیره یه مرکزهای تخصصی یونیو و وسترن کانسر سنتر. دکتر رضا شیرازی در رشته مهندسی برق و علوم کامپیوتر از دانشگاه ایالتی کالیفرنیا در لس آنجلس کال استیت LA به افتخارات علمی فارغ التحصیل شد و در سال 1996 جایزه مهندس بارتر سال را از ناسا گرفت و دریافت کرد. اون مدرک پزشکی خود را از مدرسه پزشکی شیکاگو گرفت و دوره تخصص پرتو درمانی را از مرکز سرطان برت در دانشگاه سینسیناتی گذراند و در آنجا هم رزیدنت ارشاد خدمت کرد. دکتر شیرازی فعال هستش در جامعه، هم در جنوب کالیفرنیا با American Cancer Society، با ISCC و گروه های دیگه فعال هستش و او چند بار به عنوان یکی از بهترین پزشکان سن دیگو شناخته شده و تخصص اصلی شما دکتر شیرازی در پرتو درمانی هستش و یه چیز به خصوص که درباره‌اش امروز صحبت می‌کنیم به عنوان سایبر نایف و پرتو درمانی با هدایت تصویر که میشه IGRT و رادیوتراپی با شدت تنظیم شده IMRT. من زیاد با اینا آشنایی ندارم ولی میدونم هم راجع به داستان زندگی خود شما بیشتر امروز آشنا خواهیم شد و با این درمان هایی که شما مریضانی که سرطان دارن و مبتلای سرطان هستن شما کمکشون میکنین. مجددا خوش اومدین. مرسی، خیلی متشکرم از اون اینترودکشن. دکتر شیرازی امروز شما الان در دفترتون هستین، میدونم یه روز کاملی داشتین با مریضانتون. مرسی که برای ما وقت گذاشتین اینجا در Compassionate Corner. اول یه ذره بیشتر به من بگین راجع به این مسیری که رفتین توی کار پروفشنالتون. مهندسی خوندین و اون و خیلی هم فعال بودین. چی شما رو کشون به طرف پزشکی یا اول چی شما رو کشون به اصلا انجینیرینگ و اون to begin with؟ من وقتی که اومدم آمریکا یه خورده تو سن پایین تر اومدم و در اون سنم خب ایران ریاضی و فیزیک و اینجور چیزا خیلی علاقه داشتم. وقتی اومدم اینجا تونستم دبیرستان رو زود تمام بکنم و وقتی که میخواستم برم کالج خب دیدم اون درس‌ها برای من خیلی آسون تره و خیلی علاقه به مهندسی داشتم، ولی در عین حال پزشکی رو هم دوست داشتم و وقتی که فارغ التحصیل شدم 2 تا دیگری گرفتم. یکیش که تو همین مهندسی بود و ما اینجا بهش میگیم ماینر، یه ماینر هم تو بیولوژی گرفتم که از اونجا میخواستم برم یا طرف مهندسی که برای PhD یا اینکه گفتم که برم مدرسه پزشکی. خب علاقم بیشتر بود که برم مدرسه پزشکی و خوشبختانه اینجا یه خورده متفاوته با تو ایران تحصیل کردن. اونجا 7 سال 8 سالی که پزشکی میخونن بچه ها از اول تعیین رشته میکنن. اینجا تو با هر رشته‌ای میتونی بری یه سری امتحانا رو بعد بدی، ولی با اون امتحانا رو که بدی میتونی وارد بشی. خب حالا یه خورده درسای بچه ها قوی تره، چیزای بیولوژی بیشتر خوندن، تو نخوندی، ولی از اون لحاظ یه دید دیگه هم به تو میده، یه پرسپکتیو دیگه هم به تو میده و مدرسه ها خیلی دوست دارن که افرادی که میان یه دید متفاوت داشته باشن که به اون کلاسی که هست، مثلا هر کلاسی هست 200 نفر 150 60 نفر مدیکال استودنت هستن، اینا به هم کمک بکنن دیدای مختلف داشته باشن. عالی. پس اون بک‌گراند و علاقه‌ای که داشتین خوبه در
آمریکا حداقل اینو میتونستین اپلای کنین به طرف پزشکی. و بگم آرزو هر پدر مادر ایرانی دیگه، هم مهندس هم دکتر. دکتر شیرازی، ام، شما گرایشتون به طرف پرت و درمانی و آنکولوژی چی بود؟ یعنی وقتی داشتین تخصص میخوندین، چون خیلی درسش بیشتره، خیلی کارش بیشتره، تو درون خودتون چی بود که شما رو این گرایش رو داشتین؟ مطمئنم تو ایران هم همین جوریه و جای دیگه هم همین جوریه، ولی اینجا وقتی مدرسه پزشکی میری تعیین رشته رو تا سالهای آخر نمی کنی. خیلی به ندرت میشه یه نفری مثلا از همون اولی که اومده بگه من میخوام این رشته رو برم. بعد رشته های متفاوت رو که به تو معرفی میکنن، این رشته ای که من رفتم خیلی کم معرفی میشه، چون تو اون مثلا بخش جراحی نیست، بخش زنان زایمان نیست، سایکایتری، چیزای مختلف نیست، مگر اینکه خودت یه علاقه داشته باشی بری دنبالش. و این رشته‌ای که من هستم خیلی ریاضی و فیزیک و اینجور چیزا قویه، چون واقعا وقتی که دوستا از من میپرسن یا مریضا از من میپرسن که چجوری میخوای مثلا این سرطان منو از بین ببری، کاری که من میکنم واقعا نقاشیه. کاری که میکنم این عکس برداری ها انجام میشه، پاتولوژی گرفته میشه، جراحی کرده یا قبل از جراحی، اون قدره که در میاری وقتی من تو تصویر برداری ها میتونم ببینم کجا هستن. خب حالا بیولوژی این چیزا مهمه که بدونی کجا خواهد رفت و نرفت، و بر حسب اون مثل اون عکسای قشنگی که پشت سرتون هست، واقعا من یه نقاشی میکنم، میام اون عکس‌ها رو همه رو با هم میارم رو هم میذارم، بعد میگم مثلا این ناحیه سرطانه، اونو زیر هدف قرار میدیم و دورش رو مثلا یه کریتیکال ارگن، چیزایی که نمیخوایم بهش آسیب برسه، مؤثرات جانبی رو کم بکنیم، و بر حسب اون یه دیزاینی میدم به کامپیوتر، میگم میخوام این کار انجام بشه. بعد خوبی اینه که کامپیوتر به مرور زمان سریعتر و بهتر شده. کاری که میکنه، من جوابو بهش دادم، برمیگرده میگه چه کارهایی باید انجام بشه که اون جوابو بگیریم. بهش میگن inverse planning. وقتی برمیگرده میگه این راهو که بریم اینو میگیریم، و مثلا من نگاه میکنم میگم خب حالا اینو دوست نداشتم، اینجاشو تنظیم کن، رنگشو عوض کن، این کارو کن، اون کارو کن، و این کار هی انجام میشه و میره و میاد. و اون دوستایی که مثلا ریاضی رو بیشتر میدونن، ما کارهایی که میکنیم مثل مانتی کارلو کلکولیشنه که با دقت خیلی بالا اینو جواب بده. بعد جوابش که در اومد همش اتوماتیکه. مریض که میاد روی تخت میخوابه، عکس برداری میشه، اون عکس برداری مریض رو تنظیم میکنه 2 میلیمتر اینور، 3 میلیمتر اینور، و دقیقاً اون کاری که من دستم میخواسته انجام بشه رو انجام میده. همش مثل artificial intelligence که الان خیلی مده، دقیقاً همونه. مثلا این کاری که سایبر نایف میکنه دقیقاً همینه. این artificial intelligence رو میاد تنظیم میکنه و مریض مثلا سرطانش اینجاست داره بالا پایین میشه، این لاک میکنه با همین سرطان، با سرطان میره بالا پایین و این ریدیشن بهش داده میشه. این هنری که شما دارین و این تخصصی که دارین، این نقاشی هست، ولی دارین جون نجات میدین تو این راه. و همین که تو گفتی، این دقتی که سایبر نایف و کار همکاری شما با کامپیوتر، با این AI، و این یعنی کمتر میکنین اون آسیب رو، گفتیم به دقیقا بدن اون. این همینی که میگید، این ترمینالوژی که ما استفاده میکنیم کمتر تهاجمی، minimally invasive. حالا minimally invasive که is the name of the game. الان چه جراحی بخوای بکنی minimally invasive میخوای بکنی، چه رادییشن بخوای بدی minimally invasive میکنی. و خوبیش اینه که این کارو میتونی انجام بدی بدون اینکه اصلا برش انجام بدی. مثلا ما بیشتر از 60% سرطانهای مغز و اینا رو با سایبر نایف اینا میتونیم انجام بدیم. اونایی که مثلا قبلا عمل میشد یا آپشنه، یا جراحی میشه بعد رادییشن بعدش داده میشه. ما تو این پادکست با خیلی آدمایی صحبت کردیم که یا خودشون سرطان داشتن و الان خوشبختانه بهتر شدن، یا عزیزانشون داشتن، و خیلی توضیح میدن اون اول وقتی این خبر رو میگیرن اصلا انگار بلینک میشه زندگیشون، اصلا اونجا هستن ولی نیستن، و چقدر اون compassion و humanity که پزشکشون دور و برایاشون بهشون میدن کمک میکنه که قدرت داشته باشن در این زمینه خیلی سخت زندگی، مرحله خیلی سخت زندگی.
شما چجوری کمک میکنین مریضاتون؟ من حس میکنم این عشقی که شما دارین برای کارتون، این هنری که دارین برای کارتون، خودتون داستانی دارین که میتونین با ما شیر بکنین، یا چه حسی خودتون دارین وقتی با مریضاتون صحبت میکنین، چون میتونین این امید یه زندگی تازه رو بهشون بدی؟ برای خودتون این چه حسی میده و چه حسی به اونا میتونین شما بدین؟ درست میگی. اه، اول اینکه به مرور زمان ما اونجوری که با مریض برخورد میکنیم خیلی تغییر پیدا کرده. اون موقعی که مثلا پدر منم پزشک بود، اون موقعی که ایشون مثلا می اومدن به یه مریض میخواستن یه چیزی رو بگن، اون رول بیشتر پترنالیستیک بود. می اومدیم میگفتیم که خب اینه، ما این کار رو باید بکنیم. الان با این تکنولوژی و گوگل و وبسایت و اینجوری که رفته و مخصوصا تو آمریکا یه جوری شده که مریض بیشتر کنترل دست خودشه، میره ریسرچشو میکنه، میاد میگه که من این راهو میخوام، اون راهو نمیخوام، اینجور چیزا. تو میتونی از فردی که دیدی چجوریه راهنماییش بکنی که کدوم راه بهتره بری. اون موقعی که من خودم مدیکال استودنت بودم، من خاطرمه مثلا تو کالچر ما تو ایرانیا وقتی که یه نفر دیاگنوستیس سرطان میگرفت، خب من با آدمای بزرگسال کار میکنم، با بچه‌ها بیشتر کار نمیکنم. اون موقع یادم خاطرم بود دیاگنوستیس میگرفت، منو میآورد مثلا یه دکتر که رئیسم بود، منم مثلا مدیکال استودنت بودم، میام کمک کن که برای اینا ترجمه کنیم، میخوایم بهش بگیم. و تمام خانواده میگفتن بهش نگیم سرطان داره، خواهش میکنم بهش نگین سرطان داره، این امید نداره، از بین میره، میمیره. بعد تو هم نمیتونی که دروغ بگی که داری بهش میگیم حالا یه جوری میگیم که مثلا راحت تر باشه. و این موقعی بود که تو اون موقع تو سرطان افراد بزرگسال ما کمتر از 40% این جنگ رو میبردیم. یعنی 100% که مثلا می اومدن 60% نمیتونستیم علاج بکنیم. خوشبختانه 20 خورده ای سال پیش از مرز 50-50 تو آدمای بزرگسال گذشتیم و الان 65% بیشتر سرطان ها رو علاج میکنیم. بر حسب این اون برخورد و روشی که حتی آدمای بزرگسال هم داریم برای این مسئله تغییر پیدا کرده و خودشون اون امیدو دارن و میان به تو که ببینن چجوری میتونی کمکش بکنی. از لحاظ یه دکتر، کاری که من میتونم بکنم، فکر میکنم تو هر مسئله، حالا این مسئله پزشکیه، تو هر مسئله ای اگه اون مشکل رو بتونی باز بکنی و بگی که چجوری هست که اون مریض بتونه درک بکنه این مسئله. مثلا کلمه های پزشکی استفاده میکنی، کلمه های قلمبه سلمبه استفاده نکنی که فرد درک نکنه و بر حسب اون بتونی یه راه رو بهش نشون بدی، پله پله میری و حقیقت رو بهش بگی. چون یه چیزی که ما اینجا میگیم disappointment happens when reality and expectations are فرق دارن. واقعا آدم اون حالت disappointment موقعی ایجاد میشه که حقیقت با اونی که آدم expect میکنه، میخواد، متفاوت باشه. اونا خب تو ترازو نیستن دیگه. اونو که اگه بهش بگی کجا داری میری و بگی این راهو خیلی افراد رفتن قبل از شما و میدونی پله بعدی چیه و مثل این که وارد یه تونلی میشی، بعضی وقتا، همیشه نه، بعضیاش خیلی راحته، بعضیش خورده سخت‌تره. وارد یه تونل میشی، از اون ورش داری میای، اینقدر طول میکشه. این دواها، این چیزا هم هست که کمکت میکنه، این ساپورت سیستمایی هست که کمکت میکنه، این فامیلت هست که کمکت میکنه، این چیزای دیگه هست که میتونی استفاده بکنی. اونو بهشون اون عشقو میرسونی، اون بهشون اون راهو بهشون نشون میدی. و فکر میکنم بهترین راهیه که پزشک میتونه کمک بکنه، اون مسئله رو براشون بشکافه، راهو بهشون بگه و افراد الان خیلی بهتر اینو قبول میکنن تا اینی که به مثلا یه فرد مسن نگیم که سرطان داره. خوشبختانه تو پیدیاتریکس بچه‌ها، سرطان بچه‌ها درصد علاج به مراتب بالاتره. یه چیزی به مراتب 85-90% اینا رو علاج میکنیم و خوشبختانه این به خاطر یه کارایی که انجام میشه بهش میگیم clinical studies که میایم بچه هایی رو که تو یه سرطان دارن همه رو کاتگورایز میکنیم و تجربه قبلی ها این هزاران بچه که قبلا تریت شدن استفاده میکنیم، میگیم که حالا اینو یه خورده بالا پایینش میکنیم که چجوری بهتر میتونیم اینو علاج بکنیم و چجوری میتونیم کمتر
ضربه بزنیم به چیزایی که هست، مثلا ارگن پریزرویشن بکنیم. این کار تو آدمای بزرگسال هم انجام میدیم. مثلا یه موقعی بود حنجره، کسی که سرطان حنجره میگرفت ما حنجره رو اصلا در می آوردیم، ولی خب این فرد نمیتونست حرف بزنه، از لحاظ غذا خوردن همه چی مشکل داشت. اومدیم دیدیم اگه مثلا این ناحیه رو ما ریدییشن بدیم 66% این افراد احتیاج ندارن اصلا این برداشته بشه. و این بهش میگیم سیستم های کمتر تهاجمی و ارگن پریزرویشن، که اون ارگن رو میتونیم برای اون فرد نگه داریم. و در این حال quality of life preservation هم دقیقا هست، quality of life، می‌دونی؟ organ preservation، quality of life. هم Yeah. صدا داره، میتونه حرف بزنه، هم میتونه غذا بخوره. مثلا اینجا یه توپ نداره که دستشو بذاره اینجا. نمیدونم خاطرتون از فیلم های قدیمی رو نگاه میکنین بله. یکی صدا میزنه که یا باید برپ کنن بتونن حرف بزنن، یا الکترونیک دیوایس بذارن اینجا که بتونن صحبت کنن. که خود اونم اون موقع یه innovation بود، دقیقا میدونی؟ شما دقیقا الان کسی که نمیتونست تونستین اصلا حرف بزنه. با این این مرور زمان دیدین شما این innovation ها رو. دقیقاً این رشته ای هم که یه سوال قشنگی هم کردی، گفت چرا من تو این رشته اومدم. بله. تو این رشته من اسباب بازی زیاده و به مرور زمان به خاطر کامپیوتر، به خاطر این کارهایی که انجام میشه، هی اینا جلوتر میره و این برای من خیلی اترکتیو بود. بله. و اون اعدادی هم که گفتین اول 40% تا 60% به نظر میرسه تو بزرگسالا این الان فلیپ شده که دقیقاً بیشتر قریب اتفاق اونایی که دیاگنوستیس سرطان بگیرن میشه باش جنگید هر چقدر بزرگتر. و چقدر به خصوص برای بچه، امیدوارم هیچ بچه این مشکل رو نداشته باشه، ولی اونایی که دارن، چه برای خانوادهشون چه برای خودشون، که این امید آینده براشون الان خیلی بهتر وجود هست تا اینکه صد قبل درصد بود. تو بچه ها خوشبختانه اون کلینیکال ترایل ها چیزی بوده که به ما خیلی کمک کرده و درصد علاج میره بالا بله. و اینا رو توی کلینیکال استادیز بذاریم مهمه. تو بزرگ سالا متاسفانه جوری که برخورد میشه، مقدار کلینیکال ترایل ها هست ولی افرادی که ما این رول میکنیم تو کلینیکال ترایل به مراتب پایین تر از پیدیاتریکسه، سو زیر کنترل اونقدر نیست. بنابراین دوایی که میگیرن متفاوته و اون جهشی که بوده بیشترش به خاطر ارلی دیاگنوسیسه، به خاطر اینی که ما اسکرینینگ آوردیم تو کار. مثلا قبلا سرطان سینه رو قبل از ماموگرام و اینا نگاه نمی‌کردیم، سرطان پروستات و پی اس ای اومد یا کولون کانسر رو داریم اسکرین میکنیم. به خاطر اینی که زودتر نگاه میکنیم، زودتر پیدا میکنیم، درصدی که مریضا رو پیدا میکنیم تو استیجای پایین تر هستن. قبلا استیجای بالاتر بود که علاج ناپذیر بود یا سختتر بود، الان با استیج پایین تر که پیدا میکنیم خیلی راحت تر میتونیم علاجشون کنیم. شما خودتون میدونین، گفتین اسباب بازی زیاد دارین، این هنری که دارین میدونم، ولی روزای سختی هم باید باشه در کار شما. ام، چجوری خودتون امید نگه میدارین توی کاری که میکنین هر روز؟ آره ببین، راستش بخوای اون موقعی که تعیین رشته میخواستم بکنم، هر کسی خب کرکتر خودشو میدونه. من خیلی به مریضام بستگی پیدا میکنم و خیلی باهاشون ریلیت میکنم و یه کسی که مثلا متاسفانه خوب نباشه اون روزت یا روز بعدت یا همیشه فکرشو میکنی میری و میخوای ببینی از اون چی یاد میگیری که نفر بعدی رو بتونی بهتر درمان کنی. یکی از چیزایی که رو من خیلی تاثیر گذاشت وقتی که پیدیاتریکس میکردم، من چیلدرنز هاسپیتال بودم تو سینسیناتی، یه گروهی هستن اونجا که آمیش هستن و آمیشام طرف اوهایو اونجا همه با هم فامیلی و تو قسمت خودشون عروسی میکنن و این بیماری های ژنتیک و اینا بالاست. یه چیزی که هست این که مردا کور میشن از یه چیزی کال رتینوبلاستوما، اونایی که دارن تو فامیل دارن، و درصد اینی که به جنریشن بعدش هم بدن به مراتب بالاه وقتی این کارو میکنن. اون موقع که من داشتم اونج کارو میکردم یه خانواده‌ای بود، اینا آمیش بودن و نه تلفن استفاده هیچی استفاده نمیکردن. یه فردی بود که رانندهشون بود، یه فردی بود که براشون تلفن‌ها رو جواب میداد میآوردتشون و
خوشبختانه مراکزی مثلا سنت جود، سینسیناتی چیلدرنز، اینا مثل این مراکز ISCC اینا این کر رو به بچه ها مجانی پروواید میکنن که بیان اونجا زندگی بکنن، بیان تریتمنتشون رو بگیرن برن. این فرد، این بچه ها، این رتینوبلاستوما رو وقتی که جینشو به بچهش میده، اون بچه کور میشه، این تومر تو اینجا میاد. کاری که میکنن اونی که بدتره رو چششو در میآوردن، بعد تنها چش دیگه ای که اون بچه داشت چش این ورش بود که سعی میکردیم گروث این رشد سرطان رو یواش بکنیم یا نگهش بداریم که بتونه بیشتر این ویژن ایناش داشته باشه که تو بزرگ شدن بچه جوری که مغزش هست یه چیزی رو دیده باشه، پرورشش کن نشه. و یادمه اولا اینکه از لحاظ education مثلا این خانواده، حالا نمیدونم راست یا دروغ، پدر و مادر اومده بودن بهش میگفتن ببین مثلا میدونی این ژنتیکه، از این پدرت که خب کوره، باباش هم کور بوده، الان 4 تا بچه داشتی، هر 3 تا بچت هم چشاش این سرطان داره، میدونی که چجوری این میاد؟ میگه نه، به ما میگن تو آبه یا نمیدونم چیه دیگه، یه همچین چیزی. بعد از لحاظای دیگه که وقتی می اومد خیلی رو من تاثیر گذاشت. این بچه‌ها که می اومدن رادییشن بگیرن مثل افراد بزرگ نیستن که مثلا ما سرشون رو میذاریم مثلا این یه ماسک سایبر نایفه، میخواستم بپرسم اون چی اتفاقی؟ آره مرسی که مثلا نشون میدیم به ما. سرشون رو اینجوری نگه میداره که تکون نخوره. اون بچه که نمیتونه، بچه مثلا 1 ساله 9 ماهه، اینا هر روز که می اومد اون بچه رو باید میذاشتیم زیر جنرال انستیزیا برای هر رادییشن. روز هر روزی که می اومد برای رادییشن تریتمنت، این تفلکی بچه باید میرفت زیر جنرال انستیزیا. بعد بچه خوشحال مثل چی می اومد میرفت جنرال انستیزیا، منگ بیدار میشد برای همین که زیر جنرال انستیزیا است. خیلی رو من تاثیر گذاشت و اون موقع من تصمیم گرفتم پیدیاتریکس نمیخوام برم چون رو من خیلی تاثیر گذاشت. ولی یه چیزی که مشاهده کردم، این دوستا یا افرادی که میان پیشمون اینقدر اپریشیتیو هستن که موقعی که همه بهشون گفتن نه، یه چیزی هست که میتونی تو انجام بدی که مشکل بسیار بزرگ رو از بین ببری، و این برای من خیلی ریوردینگه. و اونجوری که من فکر میکردم این رشته‌ای که انتخاب کردم برای من خیلی خوبه و لذت میبرم ازش، چون همونجوری که داریم میگیم با درصد خیلی بالا خیلی افراد رو کمک میکنیم و اون کسایی هم که نمیتونیم علاجشون کنیم مثلا دردشون رو کمک میکنن، چیزای دیگهشون رو کمک میکنن که بتونن. بهشون میگیم وقتی سرطان میایم یا میخوایم کیورشون کنیم که علاج کنیم، یا میتونیم پلییتشون کنیم که کمک کنیم که درد یا چیزای دیگه که دارن، مثلا خونریزی دارن، با رادییشن میزنیم خونریزی بند بیاد که انجام نشه. مرسی که شیر کردین و مرسی برای کاری که انجام میدین هر روز. و میدونین درسته که در کار روزمرتون با بچه ها نیست، ولی شما هم خیلی فعال هستین با ISCC و کارهایی که انجام میده. شما خودتون چجوری آشنایی پیدا کردین، شما و خانمتون چجوری تونستین بیاین کمک بکنین و چه حسی به خودتون میده این فعالیت؟ راستشو بخوای خب بالاخره تو رشته سرطان اینا که هستی بیشتر از افراد معمول سرطان رو میبینی، ولی متاسفانه حتی تو بزرگسالا هممون میتونیم ببینیم که ممبر خانوادهمون یا کس دیگه دوچار این قضیه شده. از لحاظ کار کردن با این ارگانیزیشن هایی که کمک میکنن برای ساپورت کردن، برای حتی کمک کردن مثلا رانندگی کنن مریض رو بیارن اینجا، کمک بکنن که یه ساپورت گروپ باشه که مثلا اگه همه سرطان XYZ رو گرفتن، مثلا سرطان شش گرفتن، سرطان پروستات گرفتن، به هم کمک بکنن که بگن که اوکی من این راهی که رفتم، این جرنی من این بوده، از تجربه های اون فرد اونا بتونن استفاده بکنن. اینا با ارگانیزیشن مختلفی فعالیت میکنیم. مثلا امریکن کانسر سوسایتی، همونجوری که فرمودین، من با امریکن کانسر سوسایتی تو چند تا بوردهای مختلف بودم. یه دونه اینجا داشتن که لیدرشپ کانسول که میتونی بگی چجوری برن جلو. بعد من چیر امریکن کانسر سوسایتی شدم.
با ارگانیزیشن های ایرانی اینجا به غیر از ICC هم یه گروه دیگه هست، خیلی گروه خوبی، اسمش از پاکی Persian American Cancer Institute که تو لس آنجلس خانم هوری سدلر و دکتر سدلر هستن. با اونام خیلی فعالیت کردیم. ایشون خیلی کارهای قشنگی میکردن برای بون مرو دونیشن و بون مرو ترانسپلانت و که یه رجیستری درست بکنیم که ما بتونیم همه سود ببرن از این لحاظ. و یه فعالیت قشنگی هم که کرده بودن اینی که اگه این دوستان مثلا فکر کن یه مریضی یه چیزی هست، این قبل از اینه که تیک تاک باشه و قبل از اینه که مثلا چیزای دیگه مثل هلت گرید و اینا باشه، گفتن بیایم بشینیم سرطانایی که بیشتر افراد بهشون دوچار میشن، مثلا پروستات، مثلا من تو پروستات خیلی فعالیت میکنم، یا سرطان سینه یا سرطان این و اون، یه سگمنت 10 دقیقه یه رو 20 دقیقه نمیدونم چقدر بود، هم به انگلیسی هم به فارسی باشه که یه فردی که دوچار این قضیه شده فقط روی یوتیوب بره سرچ بکنه و بگه که مثلا یه اینفورمیشنی که بیاد که یه خورده لجیتیمت باشه. چون تو این سورس های مختلف اینی که بتونی که مثلا گوگل اون موقع تماشا میکردی اینقدر چیزهای مختلف بود که مردم سرگیجه میگرفتن و یه مقدارش هم اصلا درست نبود. حداقل یه چیزی باشه که کردیبل باشه که کمک بکنه. و حتی به فارسی هم سگمنت های مختلف، سرطان های مختلف، کسای افراد مختلف رو دعوت کرده بودیم، صحبت کرده بودیم. و ICC همین خانم فرشته و شاپورجان و اینا رو که میت کردم و خاله منم خانم اعظم عبداللهیه که خیلی تو این رشته فعالیت میکنه و کمک میکنه، و خانم سوزن شهیدی. از این لحاظ اول که بازارشون رو میرفتیم میدیم چه چیز خیلی قشنگیه، لذت بردیم. بعد ایونت های مختلف رو رفتیم و بیشتر و بیشتر تونستیم اینوالو بشیم. و واقعا از تو این ارگانیزیشن خیلی من با ارگانیزیشن مختلف کار کردم. مثلا تو پراستیت با زیرو پراستیت کار میکنم، با سوزن جی کومن کار میکنم برای برست کانسر، امریکن کانسر سوسایتی، فیلدهای مختلفش. واقعا یکی از بهترین ارگانیزیشن هایی که دیدم از لحاظ ترانسپرنسی، زحمتی که مردم میکشن. یعنی تو این ارگانیزیشن های دیگه خیلی اون فاندینگ و انرژی که میره خیلی پرت داره. این ارگانیزیشن با خیلی مینیموم آپریت میکنه و بهترین بازدهی رو داره و از این بهتر نمیشه. و واقعا لذت بردم و دارم بیشترم با این ارگانیزیشن اینوالو میشم. و مرسی از خودتون و همسر نازنینتون، چون واقعا میدونین وقتی آدم آشنایی پیدا میکنه با ISCC، وقتی اون لبخندهای بچه ها رو تو ایران میبینه، وقتی میبینی همینطور که گفتی the passionate work that the team does، اصلا آدم نمیتونه کمک نکنه. یعنی از اونجوری پیش میاد. و مثلا واقعا داشتم الان که میگفتی یه چیزی، مثلا این ارگانیزیشن که اگه سمبولش توی اینجا خانم فرشته توکلی باشه، واقعا این فرد عشقه. و این یه شعر باید بگم، میگه پرسید عشق چیست، گفتمش یک شراب، بوسه گرم لبان توست، شاید آن حلاوتی است که در کلام توست. آغازش از کجاست؟ شاید آن حرارتی است که در سینه خداست. یک درد بی دواست، یک موج بی صداست. پرسید عشق چیست؟ گفتمش حکایتی است که روشن نشد هنوز. گفتم آن نگاه مانده و منتظر بر در است، یا که آن ترحمی است که در چشم مادر است. گفتم آن تبسمی است که بر شاخه گل است، یا که آن ترنمی است که در صوت بلبل است. پرسید عشق چیست؟ گفتمش گوش کن این آخرین کلام، آن لحظه که در تلاطم طوفان زندگی، اون لحظه که روزنه‌ای از امید نیست، یک مژده، یک تبسم شیرین زندگی است. و این واقعا از این تلاطم طوفان زندگی من تلاطمی ندیدم که
عین همونی که میگی دیاگنوستس کنسر رو به یه فردی بدی، doesn't matter، فرقی نمیکنه کجا باشی، شاه باشی، گدا باشی، هر جایی که باشی زندگی تو آپساید داون میکنه. میتونی همه چی داشته باشی، اون لحظه اون عشقی که به یه فرد بتونی نشون بدی، اون کمکی که هست، این کاری که خانم فرشته توکلی میکنه، این گروهی ICC میکنه به اون افرادی که نمیتونن تو اون لحظه حتی از لحاظ ایژوکیشن، از لحاظ ساپورت مالی، از لحاظ اینکه جایی که باشن، از لحاظ کدوم دکتر رو ببینن. یه فعالیت دیگه هم که با گروه پاکی میکردیم اینی که یه لیست دکترها رو داشتیم درست میکردیم که یه فردی که دایگنوز میشه کیا هستن که تراستد دکترن، که کار خوب میکنن، که بتونیم بره که کمکشون کنه زودتر برن به یه دایگنوستس، به علاج برسن. و این یه کاریه که این مؤسسه داره خیلی خوب توی جای سخت فعالیت میکنه و حتی نه تنها فقط تو ایران، جای مختلف که مثلا اکسس به دوا ندارن، اکسس به چیزای مختلف ندارن. مرسی برای این شعر زیبا، مرسی برای اینکه با ما وقت گذروندین در یک روز میدونم حتما شلوغ و پر از کار. دکتر شیرازی یه ذره بیشتر با ما صحبت کنین راجع به برخورد با سرطان. یه ذره اشاره کردین که مثلا فرهنگ ما نه راجبش صحبت نکنیم، یا و چقدر پیشرفت بوده توی رلم پزشکی با سرطان. یه ذره بیشتر راجع به این برخورد میتونین به ما توضیح بدین؟ تو اکثر سرطان ها برخورد با سرطان مثل یه سپایه است. یه پایش که سرجیکال آنکولوژیه که جراحی انجام میده، که این کمک میکنه که یا اون غده به طور کامل در بیاد یا برای ما پاتولوژی رو بگیره، دیاگنوستس ایجاد بشه. یه پایه دیگهش هست که مدیکال آنکولوژی که دواهای شیمی درمانی و یا ایمیون تراپی یا این دواهای جدید داده میشه که بازم به کمتر تهاجمی به این سرطان ها حمله بشه، با درصد بالا بتونه بیاره زیر کنترل. یه طریق دیگهش هم هست که پرتو درمانیه یا رادییشن آنکولوژی که ما میکنیم. پس یعنی تو این سپایه در بیشتر موارد باید یکی یا دو تا از اینا استفاده بشه و وقتی که سرطان خیلی بدجور باشه حتی 3 تاشو استفاده میکنیم و از لحاظ برخورد باش. بنابراین وقتی که مثلا دوستان یا افرادی که دوچار این مسئله میشن معمولا میبینن ما مثل یه تیم هستیم، میایم سرطانی که دایگنوز میشه که پاتولوژی گرفته میشه نگاه میکنیم، این 3 تا میایم با هم دیگه میگیم خب چجوری بهتره که اینو بازی بکنیم. و بعضی موقع مثل بازی میگیم اول این کارد رو بازی میکنیم، بعد این کارد رو بازی میکنیم، بعد این کارد رو بازی میکنیم و به مرور زمان نگاه کردیم چجوری بهتره، اول جراحی بشه یا اول رادییشن بشه یا اول کیموتراپی داده بشه که کوچیکش بشه بعد جراحی بشه. و این کلینیکال ترایل مهمه، چه تو پیدیاتریکس چه تو آدمای بزرگسال، که چجوری روش بهترین برخورد با یه سرطان توی یه درجه به خصوصی باشه. و اون هماهنگی که شما دارین با دکترای دیگه همکاراتون، همه این در یونیو پیش میاد؟ یعنی شما همه همکاراتون بیشتر تو همون سنتر هستین یا با دکترای پزشکی مختلف؟ این گروهی که الان من باش فعالیت میکنم اونیو، یک سری دکترایی هستیم که با هم کار میکنیم، ولی نه بیشتر این همکاریایی که میکنیم با دکترای متخصصای مختلف تو بیمارستانهای مختلف باشن و مطمئنم تو ایران یا جای دیگه هم همینجوره. هر بیمارستانی تو ممکنه مثلا با یه بیمارستان فعالیت بکنی، با 4 تا بیمارستان دیگه هم بتونی فعالیت بکنی. من گروهی که هستم با 4 تا 5 تا بیمارستانهای مختلف فعالیت میکنم و یه کارایی میکنم که بر حسب اون کارا وقتی که میتونم کمک بکنم فرق نمیکنه چه بیمارستانی باشم باشم فعالیت میکنم. مرسی که اینو برای ما توضیح دادین، چون این کاری که شما انجام میدین پرتو درمانی خیلی تخصص خیلی مخصوصیه و نشون میده که شما چجوری این هماهنگی رو دارین با پزشکای دیگه که همه یه هدف دارن و اون درمان مریضتونه. مرسی که اینو مرسی از شما. توضیح دادین. مرسی از شما.
با ما وقت گذروندین امروز. میخواستم بپرسم اگه هیچ چیز دیگه ای هست که دوست دارین شیر بکنین با ما تو اینجا Compassionate Corner که با هم هستیم. نه خواهش میکنم، ممنون از دعوتتون، ممنون از این چند دقیقه‌ای که با هم وقت گذاشتیم. فکر میکنم چیزایی که بتونم به دوستا و شنوندگان و بینندگان برنامهتون بگم اینه که سرطان دایگنوستسش خیلی متفاوت شده تا اون وقتایی که قبلا بوده. درصد علاج به مراتب چه در بزرگ سالا چه در کوچک سالا رفته بالا و این خیلی موقعیه که واقعا تلاطم زندگی ایجاد میشه. این ساپورت خیلی مهمه، چه گروپ ساپورت باشه که الان ما گروپ ساپورت داریم که افراد میان با هم دیگه حرف میزنن، چه فامیل، بچه ها، فک فامیل دور و بر کسی که باشه. بعضی موقع مردم قبلا فکر میکردن مثلا سرطان مثل یه عفونته، یه نفر که سرطان دایگنوستس میگیره همه بریم اینجا که مثلا یه خورده دور باشیم، یه چیزی نباشه. بعضیاش هم خوب بود، مثلا میگفتن سیستم دفاعی بدن رفته پایین، حالا ما مریضشون نکنیم. ولی کلا اون سیستم ساپورت خیلی مهمه و این عشق و علاقه رو فکر میکنم اگه بتونین برسونین و ساپورت کنین این مسئله رو خیلی مهمه. مرسی دکتر شیرازی، مرسی برای این یادآوری و واقعا از هر کسی که ما باش اینجا صحبت کردیم درست همین صحبت رو میکنن که چقدر دوروبری ها held them up تو این موقعیت سخت و چقدر قدرت تو خودشون تونستن پیدا بکنن، چقدر کمک از پزشکانشون و دوروبریانشون لازم داشتن و مجددا مرسی که با ما امروز اینجا بودیم. مرسی برای کاری که انجام میدین و اون شعر لذت بخش و اون کسایی هم که اون افراد و دوستایی هم که این برنامه رو میبینن و به غیر از این ساپورت خیلی افراد هستن که فعالیت میکنن، والانتیرها هستن که واقعا از جون و دل میذارن که این کارو میکنن. یه عده دیگه هستن واقعا وضع مالیشون بهتره، میتونن ساپورت مالی بکنن که این دوا یا یه چیزایی که ایران نداره بهشون برسه یا به جای مختلف برسه. یه بیت دیگه هم از حافظ بگم که کیف کنیم، میگه که میگه ای مایه کرامت، شکرانه سلامت، روزی تفقدی کن درویش بینوارا. اونی که میتونه به جای شکرانه سلامت، یه مثلا آدم میره یه پولی میده که خودشو اینشور بکنه، it goes a long way, it comes back. Very long way. What you put out there comes back. Completely. و به خصوص when you think about kids, families, هیچ پدر مادری هیچ جای دنیا نمیخواید یک موی سر از سر بچهش کم بشه. ما هممون انسان هستیم. بعضیا شانس داشتیم اینجا بزرگ بشیم، بعضیا هیچ کس انتخاب نداره کجا به دنیا میاد و همینطور که ISCC و انجمنایی مثلش در جاهایی مثل ایران و سراسر دنیا میتونن بچه ها رو کمک بکنن. دلیلی که من سعی میکنم تا این درجه کوچیکی خودم میتونم فعالیت بکنم و کمک بکنم و میدونم همیشه این حمایت رو خواهم داد و واقعا الهام بخش آدم وقتی میبینه کاری که انجام میشه، کمکایی که انجام میشه، داستانای اون بچه‌هایی که بعد خودشون بعداً میرن زندگی کامل دارن، خانواده خودشون رو دارن. شما این هدیه رو خودتون دکتر شیرازی به پیشنتاتون میدین، اونایی که بچه بودن، داستانایی که با ما امروز شیر کردین و مرسی برای کاری که هر روز انجام میدین و خیلی ممنون از زحمت‌های شما. چند دقیقه بعد شما صحبت کردیم، زحمت‌ها شما میکشین. لطف داریم. مرسی از شما. امیدواریم دوباره شما رو بتونیم ببینیم اینجا در Compassionate Corner و بپرسم شما اسم آخرتون شیرازی هستش؟ خودتون هم شیرازی نه متاسفانه. ولی یه داستان بگم در مورد لطفاً عشق ادبیات و شعر تو وجودتون هست معلومه. تو دانشگاه که بودم یه کلاس مهندسی داشتم با یه پروفسور خیلی خوب، خانم لیلی تبریزی. اگه گوش بدن، خانم لیلی تبریزی از MIT گریجویت کرده. بعد کلاس رو شروع کرده بودیم و ایشون داشتن راسته رو نگاه میکردن، اسم بچه ها رو میخوندن. خب مدرسه رفته بودیم، خب ایرانی کمتر بود تو کلاس. بعد به اسم من رسید، گفت
رضا شیرازی. من نگاه کردم گفتم من هستم و اینا. گفتش که بعد از کلاس بیا منو ببین. رفتم اونجا، بعد خانم دکتر گفتش که رضا تو واقعا مال شیرازی؟ گفتم نه خانم دکتر، من مال تهرانم. گفتش که منم مال تبریز نیستم، من مال شیرازم. خیلی چه بامزه. خلاصه آخه و چقدر شیرین اون عشق ادبیات و شعر که هم تو شیراز هست ولی هم در سراسر ایران هست شما دارین. مرسی که با ما هم اون هنرتون رو شیر ممنون کردین. از شما. خیلی قشنگ بود. خیلی خیلی ممنون متشکرم. دوباره. Talk to you soon. شبتون Thanks بخیر. again. شب خوش. خداحافظ. مرسی. Thank you all so much for joining us. The Compassionate Corner podcast is produced by the International Society for Children with Cancer. I'm your host, Roya Soleimani Winner. And a special thanks to the incredible ISCC team, our producer, Susan Shahidi, and technical director, Sogol Niku Maram, and our amazing editor, Sharsad Sabit. Music is by artist Sina Sarlak. And now at the close, we want to emphasize that the opinions expressed by the host, that's me, and guests on this podcast are not medical advice. While we strive to provide valuable insights and information, it is important to understand that the views shared here are personal opinions and experiences. We highly recommend consulting with healthcare professionals or qualified experts for personalized advice. Thanks again for spending time with us in the Compassionate Corner. We look forward to seeing you real soon. عشق وسط مرگ و زندگی، عشق یعنی تو به همین سادگی، عشق یعنی تو مال خودم باشی، عشق یعنی سکوت و نگاه به تو، عشق یعنی برداری نقاب تو، عشق یعنی یه دفتر نقاشی. بکش به کوچه پای رویامو، با تو عوض شد آرزوهامو، بگیر به بازی کل دنیامو. دنیامو میدم تو چشای تو، عشقمو دیدم، بگو این دفعه دیر نرسیدم، با تو از همه دنیا چشای تو، عشقمو دیدم، بگو این دفعه دیر نرسیدم، با تو از همه دنیا بریدم. من از تو تا خودم غزل گفتم، من عاشقت شدم غزل گفتم، تو بغض کنی به گریه میافتم. تمام ناتمام من هستی، دلیل این جنون و سرمستی، تو پای رفتن منو بر